در سر چوک یگان آدم است که در جان آدم میزنن. چی شده؟ خیرات. خیرات. پدر مادرم فوت کرده، خودم نامزاد هستم. سلام بر گلی که در گلستان نیست، سلام بر ستاره‌ای که در آسمان نیست. حالا اینا در کجای زمین نوشته است که می جگر گوساله است؟ برای جور بکنیم جگر گوساله نبود. اول خود مرده مقنن میشه دیگه نه. سابق میشه دال نمیشه اون پیدا کل از مرده نیست. دوره دیگه خدا رد کده ازارش. برو تنبان هم داره که تنبان بپوشش خب. آه دیگه. باش دیگه یک چیزی اون نفر گفت. ای در سر زبان پرتم یا در زیر زبان؟ در روی زمین. ها؟ در روی زمین. در روی زمین؟ یک بیدر دارم 5 سالش قید برآمده و بندی هستم. اما کارگر ما بود فعلا او بندی شده و نیستم. از خداوند میخوایم که تو رئیس جمهور ما باشی که ملت افغانستان تو داغوشت بگیری، از ملت افغانستان پرسان میکنی، جوان میکنی. اما کل ملت کلا که برنامه تیرا میده تو را خوش داره. اونجا تصویر تا میبینن سلام بته برای کلشان سلام برسان. مادر جان همشیره خوب برای همگی سلام برسان. جان صد خوب است بخیر هستی. بسیار جان تشکر قربان سرت. سلام خوب هستی؟ سلام شما خوب هستید بخیر هستید قرار است شما؟ فاریاب هستیم. خو به شک. ما شما را از فیسبوک دنبال میکنیم. با عزت باشید. سلام به گزارش ویژه افطار در وطن ما خوش آمدید. بگیرید. یک تکه محبت و صمیمیت میباره و هیچگاه رد کردم نمیتونم و اگر بخوایم هم باز دلم اجازه نمیده. به هر حال امروز 6 ماه مبارک رمضان است و ما مطمئن هستم که 6 روزه به خیر و به خوبی سپری کردیم و نهایت استفاده خوب کردیم از ماه مبارک رمضان. کسایی که در این 6 روز از پیش شما آزرده شده خفه شده هنوز سر وقت است. امروز بعد از افطار داغوش بگیرین، یکی دیگر از امی گپ ها بگذارین، شکر رنج نباشین، شکر رنجی در بینتان پیدا نشه. این ماه بسیار خوب است. پس با محبت و صمیمیت زندگی بکنیم و کسایی که در چهار طرف ماست کوشش کنیم گواه هم آزرده نشه. باز در 11 ماه دیگه طرف از صحیح آدم دیده نمیده. ما به جای آمدیم که همو یک گپ است، میگن یک چیزی که داشته باشی که بخوای بفروشی سودا بکنی میگن که ببر در جایی که سودا نشه باز میگن ببر رو سر چوک. یکی گپ و دیگه ای که باز همی هر چیزی که بخوایی در این جاز با 35 که یک چیزی پیدا میتونی که بخری، یا اگر کالاست، اگر بوت است، دست دو دست سه، اگر خوردنی است. این گپ جای آمده امروز که چند تا نام داره: جاده میبند، سپاهی گمنام و سر چوک. یک گپ دادم در اینجا زیاد از مسابقه با این طرف مانده اوی است که میگن در سر چوک یگان آدم است که در جان آدم میزنن. این امروز ما یک آدم کونه و سابقه را پیدا بکنم که اصلا قصه از امیر بکنه، چون هر کس که نام اینجا را میته باز دوی یک گپ کدام کسی بوده کدام گپ شده. به هر حال امروز آمدیم که گزارش روز افطار خود از اینجا برای شما داشته باشیم.
سلام قرار نیست انشالله. کم پیداست. سلام ماندن باشی ماندن باشی قرار نیست انشالله. خوب هستی بخیر هستی ماندن باشی. باش که همین را بند نشه که اینجا خوردام هست فکر نشه که مردم باز اذیت نشه و ترافیکان بیچاره دیگه چقدر یاره ببرن و بیارن. هر چی که میدونن نمیرن یا خودشان راه بند شه و باز برای خود ما ضرر است. اما ترس دیگه. اما ما بسیار تغییرات هم میبینیم. خب به هر حال رمضان بخیر میگذره. خیر باشی قربان شما حفیظ. کراچی داری؟ بله جایی میشینی که یک کمک ممک شوه یا خودت؟ نه من تو خودم سیار هستم. چی شده؟ خیرات. خیرات. اینمی گپه که من بشنوم گزارش هم یادم میره، سوالم هم یادم میره، خودم حتی یادم میره. به این سن سال نکو تو ما خفه میشم. یک دقیقه صبر کو گریخت دیگه بانش. خودش یک کراچیران هم بود. بسیار مردم خیلی دوست داریم. پیش بیا آفر. نه همین گپت هم میخوایم داشته باش. یک کمک همین برنامه که هر وقت میبینیم. خوب گپ گفت. نام چی است؟ عزیز جان گفت دل کلان داره. ما اگر نداریم یک تعداد باز دل ما کلان است. حالا خود گپم به این نیست که خودش گفتم یک کراچیران، یعنی او یک گپ داشت که در روز چقدر رو پیدا میکنه که برای ما 2 دانه انرژی خرید و بسیار زود هم رفت. حالا ما چطور پیدا کنیم؟ دیگه نمیباشه اینجا. ما خودم گفتم تومان. ما خودم گفتم سیار هستم گرد میگردم. این یک کراچی یک دارم گرد میگردم. ما 4000 روپیه کرایه خانه میتیم. پدر مادرم فوت کرده. خودم نامزاد هستم. حالا الهی آمین. و خودم نامزاد هستم. حالا پیسه رسیدن ندارم. توی هم نکردی؟ نه هنوز. ولی چقدر وقت است که نامزد هستی؟ من 3-4 سال میشه. 3 ماه. 2-3 ماه میشه که من چلی مینه دست. 2-3 ماه است که نامزد شدی؟ بله. در 2-3 ماه پشت کدام موعد دیگه هم نیست که؟ نه دیگه والا. در زمستان بوده. نه زمستان دیدیم بیکاری است. ما هم گرفتیم توکل به خدا کراچی دیگه. برآمدیم که گفتیم خدا بخواد دیگه کمک شو یک کار بار از این کراچی باربری و از این نامزادی بری طرف توی عروسی عالی امکان داره نداره؟ خدا بزرگ است. ما توکل به خدا داریم. امید به الله داریم. خداوند مهربان ذات است. خداوند میگه که تو حرکت کن ما برکت. والا بعضی کسا مرا میگه که تو خجالت نمیکشی. گفتم در کار در غریبی ننگ نیست. نه این گپ اصلا این کار خودش یک عبادت است. خجالت این مرد بینمی است که خداوند مرد به پیدا کرده که بینمی خداوند مرد پیدا کرده که یک لقمه نان حلال به خانواده خود پیدا کنه. دیگه من مزاحم شما نمیشم. حفیظ جان شکر که شما با تماس شدم. شکر که دیدم از نزدیک ان شاء الله. شما هم همچنین. بسیار زیاد تشکر. اینمی بچه را باشه که من کدش گپ دارم. اجازه است که شما بگیرید. نامت چی است؟ مصور. خب در خانه چند نفر هستین؟ در خانه 3 فامیل. 3 فامیل؟ کلش چند نفر میشه؟ کلش 3 نفر. 3 فامیل هستن. 3 فامیل چند نفر؟ 3 فامیل کیا هستن دیگه در خانه؟ بیبی هست، کاکای میشونه. سلام صد شما خوب است. خب باش که سامان بیبی تا از دیگه کی است؟ زن کاکای من خودم هست. خب در یک اولی چند فامیل زندگی میکنین؟ در یک اولی 3 فامیل. خب حالا چند خواهر و چند برادر هستین؟ جان خداحافظ. من 2 خواهر دارم خودم. پدر ندارم. خود پدرت نیست؟ فوت کرده؟ خب خدا ببخشه. خب جان امیری مانده نباشی. هزار دفعه اینا رفته مانده نباشه. قبیس ان شاء الله بخیر باشه. کار نداری؟ بسیار تشکر. تو یک بره اونجا گوشه تر میرین که بیشتر ماست کار نمونه. حالا کلش سودا میکنم. رای نزنی ماست. صدات نکنه زکیان. خب دیگه بر من خیرات بده، اما ایره داشته باش برش پیسه هم بده. برو اونجا برو دیگه زیاد سوال جواب نمیکنم. بگی. خب تشکر از کلتان. دنبال میکردم آمدی سر مرز مسافره که آمد بسیار
منظرت خواهی کردی از پیشش. در کجا دیده بودیم؟ ما شما را در ایران خیلی دنبال میکردم. مرز اسلام قلعه. مرز اسلام قلعه. یک بار اینطوری دست کشیدی. با خیر شکر خدا که آمدیم در وطن خود. بسیار خوشحال هستیم. خدا وطن ما را بسازه. خداوند دشمنای وطن ما را نابود کنه. پاکستان در حال حساب که هر کاری کرده بمبار کرده، خداوند نیست نابودش کنه. خدا اونا را مغفرت کنه، جنت فردوس نصیبشان کنه. با شما هم خداوند سلامتی خیر و سلامتی بده. نماز روزتان قبول باشه. ان شاء الله که جور صحتمند باشه. بخیر باشه. چیز گفتنی داری؟ ماندن باشه. سلام علیکم. راست و سر آمد کیسا. زاید امیری هستم، یکی از علاقمندای خاص شما. با عزت باشی. و میخوایم برای پنیال یک شعر برای خودت بگویم. یک لحظه بانش. بگو می شعرتا. سلام بر گلی که در گلستان نیست، سلام بر ستاره‌ای که در آسمان نیست. این شعرکم تقدیم به حفیظ جانم که مانندش در جهان نیست. با عزت باشی. با اجازه. سرفراز باشی. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. بسیار تشکر. سلام علیکم. آزان داده ماندن باشی. بسی جانه که جوره است. آزان داده نداده. دیسکای آزان است. هنوز نداده. صحیح. امیر بته برازم بچه پیش. ایران یک چند نفر سلام علیکش برش بفرستم. بفرست. سلام از طرف برای علی خان پروانی، برای مرتضی خان، برای پرویز، برای خالد، داوود، محمد جان یا برسه با آقا مجید که صاحبکار ما ایران است. خداوند سلامتی بده، ان شاء الله که هر جای باشه جور صحتمند باشه. با ما بخیر. تمام تشکر. با امان خدا. با امان خدا. اگر رمضان باشه نباشه هر وقت باشه جیگر خود جیگر است ها نیست. دیروز اول میگفتم اما طلوع آبدار میبود که 1-4 لقمه میگرفتیم. 1 بجه روز بود. زیاد خنده کرد که برو بلبی روزا سر میخوریم. مانده نباشید. صحتت خوب است. ما باید توجه بیم. ولی من نفهم آزان داده نداده و بچه. صحت خوبه؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ نام چیز؟ سایل جان. چی؟ سایل. آدم تو را پارسال هم ندیده بودیم همیجا؟ نه من نبودم. قومی دیگه ما سایل جگر سازم. نو آمدی؟ نه ما از وقت هستم. از وقت هستی؟ بیا اینی جایی در پالی ما بیا. صحیح. ما گفتم که چی میگه. خب حالا برای من بگو که اینمی جگر خو اینمی جا هست. حالا من نمیفهم که اینمی جگر گو است، گوسفند است، گوساله است، از گو میش است. از کدامش است؟ جگر گوساله است. حالا اینا در کجای زمین نوشته است که می جگر گوساله است؟ برای جور بکنیم جگر گوساله نبود. فهمیدی دیگه؟ نه خاله این من فکر که آمدیم جگر بخورم. من چطور بفهم که می جگر گوساله است؟ این دیگه من از حسابی کیلوی 3.5 روپیه میخریم. یه پسر کیلوی 3.5 اتاق داریم ما اینجا معیده میکنیم منظم فهمیدی جورش میکنیم. دیگه دیگه چی میپرتی باز؟ دیگه رومی است بس خلاص دیگه با سیر مرشی بگی بعد خودم برات من. این میجه دیگه فقط پختک و بفروش. نمیجه پختک و بفروش. والا 50 روپیه دیگه که پرتی خو 1 کیلو میشه. 1 کیلو گوشت میشه که بخیر. دیگه چند از خوراکش؟ 50 روپیه یک خوراکش. 50 روپیه خوراکش. یک دانه نان داره نصف. یک دانه نان. یک نفر سیر میکنه. یک نفر. روز 1-2 سیر جگر میره بخیر. نه 1 کیلو 2 کیلو میره. 3 کیلو 2 کیلو ها؟ از روزه خوری 5 کیلو 6 کیلو میره. با عزت باشی. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. بسیار تشکر. بخیر. آزان هم داد تا افطار کو ما هم رفتیم. بیا یک نان ما دیگه حال وقت کارت از زود سودا کرده برو که از کار نمون. سلام علیکم. صحت شما خوب است؟ خیریت ان شاء الله. چطور که ماندین؟ والا می رفتیم طرف خانه دیگه شما را دیدیم خوش شدیم گفتیم باشه یک مصاحبه کنیم که سلامت باش. چی کاروبار است؟ شغل آزاد است. شغل آزاد است. بله آقا. کارتان برکت. زنده باشین. خوب هستین؟ خوشحال شدیم. روز افطار مهمان ما باشین. بله نه.
چیزی به من مانده یا نمانده؟ اگه چیزی نمانده باز من نمیم. مانده نباشی. انشاءالله بخیر هستی جان. شما بخید منزل 3 ششتی. سیال داری خوب هستی؟ جانه که جوره؟ شکر الحمدلله. تو نام خدا از امو لغمای چپه میگن چی میگن؟ چپه لغمه. خلاص شد حفیظ جان برم دیگه چیز دارم خدا اینا. چی کردین بخیر امروز؟ امروز چی گلاب باو دادین؟ ایش دیگه اینمی گلاب باو ندادیم بچه نیستیم که گلاب باو بدیم. حال کار که آدم بکنه اونم خود گلاب باو میتی که پیسه صحیح پیدا کردی ها؟ 100%. آه خب صبح تا بیا خیلی چی میکنی؟ خدای می کار بار هستی دیگه. یا طرف یا کرد مشتری. کاروبار میکنیم زحمت میکشیم از زرق دست خود پیدا میکنیم. خداوند کمک میکنه. و باز اینی رقم افطار کردن هم مزه میده. افطار هم مزه میده. کد چای نان و یک چیز دیگه. اما تو چندک بشینی ها؟ بسیار مزه میده. مزه میده و این لذت در 11 ماه نیست. نیست. خدا را شکر که اما تو نورمال میبینیم تان شیشتین از صبح تا بال کار کردین حال اقلال پیدا کردین اینجا افطار میکنین. 100%. ما که یگان چیز میبینیم باز تشویش ما زیاد میشم میگم که این سعی کنین جوانای وطن ما کدام طرف رفتن. راست میگی جوانای وطن ما کلگی همیال درد و غم داره در خانه درد و غم است. بسیاری از فامیل هستن که فامیلشان دور هستن مثل خودم. مثلا فامیل ایران باشه و خودت افغانستان باشی. از شما همونطور است؟ همونطور. این دیگه همین فامیل که آدم نامش میگیره که از آدم دور باشه گلونه که آدم هم پر میشه. یعنی پر میشه. واقعا فامیل دوری فامیل سخت است برای انسان. گرچه احساس مسافری را نمیکنیم در خود وطن خودمون هستیم اما پدر و مادر جایی که باشه اونا گل سر سبد هستن. خدا اونا را ازش خانه کم نکنه. آمین. وا که باشن دیگه می خانه روشن است نه؟ باز که نباشن برقا که میره چرا کم تاریک میشه؟ خیلی خانه فقط می تاریک از جای است در گورستان تک تاریک. وا که باشه لذت خانه هم است. خودت هم لذت میبری. دق نمیاری که شان میشین افطاری میکنی و خنده مزاق مادر است پدر است همشیره است برادر است یا اولاد است نمیا کدام یا ساعت تیر می باشه. صبح تا بگاه در کار هستی شب میری که اونم یک ذره دقیق یاد رفت میشه. همون نمود خانه اونم واسه زیب خانه زیب خانه. شهر زیاد چراغ است اما چراغی که در خانه است جداست. 100%. خوش شدم از دیدنتان. شکر که می افطار کردین. ما دیگه میرم که کارم مونده. باز بس میایم اگه اومدم باز بدین میخورم. باز پس از تو آمدم. کارتون نگفتین چی است؟ کار ما که ما شغل آزاد است بود فروشی میکنیم. بود فروشی. کرمت هر چیزا. یک ذره اینجا را تغییرات دیدم تو شاد تصویر گرفته. زیادتر دست فروشا را از اینجا گفتن دیگه نباشین به خاطر نظم. واقعا میگه حفیظ جان یک وقت ما اینجا کار میکردیم غرفه داشتیم غرفه داده بود برای ما دیگه کار میکردیم کار ما خوب بود از وقتی که زیرزمینی رو درست کردن دیگه کلا کسایی که اینجا بدن همه را گفتن برید هر چی که باشه باز پروردگار به هیچ نمیمونه. خوشحال شدم. شکر دلتان جمع است. بخیر باشید. بسیار تشکر. خب من اینجا یک چیز را دیدم. کجاست سای بازی؟ نامده. نان میخورم. خواست سایز. این کالا یا لباس های دست و دو است. من یک دفعه دیگه چند پیش کتی بچه قصه کردیم. از همینجا یک جورا خریدیم ما. نگاهش کردی یادگار یا نه؟ این یک گپ داره. بس کسا میگن که کسایی که فوت کرده حالا چیزی که هست دیگه میگن لباسایش در اینجا میرن اما شاید هم تو یک گپ باشه و شاید هم تو یک گپ نباشه. کسی که پوشیده یک بار دو بار بعضی کسایی که گونه فروش هستن یا لباسای دست دوره میخرن از خانه والا میخرن باز میارن در اینجا سودا میکنن. حالا اگر از کسی هست که فوت کرده یا اگر از کسی هست که زنده است چه فرق میکنه که یک وطندار ما مشکلش حل میشه میاد اینجا میخره باز میبره یکی دو بار یا 3 بار یا 4 بار 5 بار میپوشه استفادهش میکنه.
اینیش مهم است. ماندن باش شاهزاده. قراریست ان شاء الله. بخیر. جانا که جور. صاحبش گفتن نیست. نه از ماست. چی میگی؟ صاحبش زنده است. او شکر. نه من گفتم من کسایی که میخره یگان تو میگه که از کسایی که فوت کرده میارن. همین اصل قصه همین لباسای دست دور در چاوک بک برای ما که ما هم حساب بیافت. یارا بچی که کازم پشت خانه جمع میکنه سرم چیزای پلاستیکی و چیزا نه. از اونها است. اول خو مرده مقنن میشه دیگه نه. سابق میشه دال نمیشه اون پیدا کنه. از مرده نیست. از زنده است. صحیح. از مرده نیست از زنده است. صحیح. از این میسو تا به این طرف حالا باز اندازه جان کسرت چطور میفهمین؟ حالی خب فرق میکنه یکی شکمش پیش بر آمده دیگه بغلش خورد از دیگه کمر این در جان ما چیز نمانده بازی رو چطور بفهمیم؟ اینجا دیگه خورد کلان میشه. خورد کلان میشه. دیگه خیاطیست بچه که تو قاط میشه. میبینی؟ اینی دیگه به ما فکس است نه؟ اوینه قبرش هم کلانه میبینی؟ برش هم خوب است. آی دیگه دیز بر قاط قربان سر ای بازی چند مفروشی روی یک جوره پیران تومان که تو خوب صحیح که آدم در یک توی خبر باشه از همینجا بفروشه از پلاو خوری از پلاو خوری از پلاو خوری دیگه بچه ما 200 روپیه برف میشه 200 افغانی 200 روپیه خو اگه بری بخری خیاط هم نه یک پیسه خیاط هم نه نه خب پیسه یک مترش هم و باز جالب است که تو معلوم نمیشه میگه که یک دفعه پوشیدهش فقط پس شستیش و توش کردی خلاص هم یک پیره که میشه اینو میجب میپوشیشه بیادر گل کنم بشه اینو میجب میاره سودا میکنه تو پشتای خانه همینجا کی همیالا پیران تو مان ضرورت داره دست کسه نه من برش میخرم بیا داری با جانزی ای خود چطور کنیم خاله ما اینا ما تو کجا تاله کی از کسی هست همیشه که بابرش یک جوره پیرانتمان بخرم باز اگه خوشش نامد حالا بیام نداری ای بابا اگه ما تو تاله داشتیم ما تاله آمد می انا برای زنیا که بخر بنم ترا کچای را میگیری با آقایم بگیر جان بدر کلام میگیره و بدر کلام میگیره جان کلام میگیری آه خبر برشون میگی دیگه ما چی بگم خب نیست به اندازه جان نه به اندازه ما بگه به اندازه تو بدر ما مقدر خوش کو بخیر خب بیا که ما تماشای گیره خوش خدا خلیفه میفهم خلیفه بیانه خدا نکشل چی رقم کلا جان ما بیانه اینا مقصد ما هستم نه بگه قبول نکردیم دیگه ما باید بریم خرچه کنیم نه خرچه کنه دیگه قبول اون چانس مسکر نکردیم قبول یک دو دقیقه پیش میامد خبر همیالا مگه خوش میکنه یک جوره خب بیا خوش که بگی بیانه خجاوه خود در جان تو نمیه دیگه نه بیادر دادا او جاوه یک صحیح شبه تکش به مولانا بیا پیش بیا بیانه اومده پاشو بچه یک طرف شوک شیر بچه رو نگاه خدا یارو نه شیر بچه سای کو جوره رو ماشاءالله سعی کن تو به اندازه دست نه اندازه به این جور شده خورد کلام باشه باز از خانه پس بیاره میگیریش ما برش تبدیل میکنم خب با تو نشه که پیسه تا پس نمیتونم پیسه شو پس میتم ماشین تا دراز کن سعی کن سیم تا بگیرم اجازه بده یک طرف شو نه بیادر دیگه بگو رنگش خوش تو داره دیگه فهمیدین یا هزارم داره دیگه خوبیش تو گفتی همین هزارش هم بده که اندازهش هست نه نه داره دیگه خدا رد کده هزارش برو تنبان هم داره کده تنبان بپوشش خب خدا دیگه باش دیگه یک چیزی نفر چی میگه کی میگه هزار بندم هزارم داره هزار بندم داره نقدامش خوش است تو بگو دیگه کار عزیز که می نه خیلی ترس که همی پیران که هست باز به هزار کی میشه نه؟ کی میشه ای خیلی هزارم پوشید نمیشه به هزار بندم نمیشه پوشید خدا خوب کنه برش پت پلاستیک داری؟ او بدر اولو هزار بند نداره هزار بند شما برش بخرم چند میته یک هزار بند؟ در فهمیده که مشکل خرچه کردی خیلی خودم خرچه میکنه کاکا نیستن در کوچه کاکا رفته خاله بچه برو بیشه که تاز والا میارزید به خدا برو دیگه پرتش یک پلاستیک یا نه والا بیا جاوید مرک پلاستیک سرش خرچه کردی پیسه را بگی نه چی شد؟ آنک دی خرچه هم که سرش پلاستیک جاوید جان شو جاوید چی شد؟ جاوید سر خدا کشید او نه پیش چیست بده پیش اون انرژی فروش تو نشو ای جاوید خب ده غم درون بابا جوی سبره که ناو کالا صاحب شدیم بیا پیسه را بگی او بدر حال در وقت پیسه گرفتن تو کجا بودی؟ اونجا نیست خیر خالی گوش نشدی؟ گوش نشده نه قضاییست وقت افطاری بگی قربان نه دیگه بگی چند است که تو معلوم شود حساب کتاب نه خب باز ما تو یک نیت کردیم بالا دیگه باز ما دیگه
زندیوالی برات نه نه خواهش میکنم قربان بخیر باشی. چند شد؟ خب اینا ما باقی پیسه ما رو پس کردیم. یک دی بچگه که اینی رم بته. خب پلاستیک داد نه. خب پلاستیک داد. ما میتمشم برو ما میتمشم میرم ما میتم. نه نکن نه خیر نه کال مایده است دیگه خیر. بخیر باشی. صحیح است؟ بخیر باشین. خب بچه‌ها باز ما شما پسند گپ میزنیم. صحیح است؟ باز ما شما پسند گپ میزنیم. خداحافظ. خدا کالا رو برات خوب کنه. خدا پیسه رو برات. اگر افطاری نکردین اینجا جای دکانه. بشتي خوب. تشکر از این لالا که تو ما بین خلاص بود آمد خوش کرد بعد. ما هم براش عاجل کرده جوره دادم. کار خیر ببینید. با ما بخیر بری خالی بخیر باشین. با امان خدا. با ما چیز مانده؟ خلاص شده؟ بیخی؟ خدا حافظ خیر. خب میگی نه نمانده و ما چیز نه باش که ما 3 سال پیش ما تو دیده بودیم با ما اول پرتوک ما شکم سیر شد باز وقت جور شد با ما یک ذره پرتو بخورم. سلام بادار مانده نباشی. من تو خود تیار است. یک خوب گرم و داغ آمه است. قربان سرت. بخیر باشی. همه قم مانده؟ این مانده. دیگه خلاص است؟ بخیر باشی. چی که ای که چی داره در داخلش ما هم نمیفهم میگه باید ما اینو پرسان کنم که چی را خوردم ما. باز کدانتا بگی آفرین بگی دیگه کال تا که شما نخوری کی در جان ما میگیره. ای نما تو کدامش مانده دیگه؟ بیا بچه پیش بیا بگی دیگه کی مانده؟ تو ماندی بیا واس کدانو تا صحیح؟ ای نما تو آفرین نوش جانت. دیگه کی مانده؟ کسی نمانده؟ بیا دیگه بیا کی مانده؟ بیا بگی نصیب قسمت من نبود. اگه می بود میخوردم دیگه. خب من تا دیگه مونوجه مانده ما خوشم میاد که اینا تو یک دانه بیم. اینه میرم با شما گرفتم. بیا قاشق بگی. بیا دیگه ما تو دیدی خوردنم کسی که محبت کرده اینو که بخوریم. آرام شدی خسته نباشی. سلام شما هم خسته نباشی. 3 سال پیش ما خودت دیده بودیم. قریب جنگ کرده بودیم. امی افطار اگه میکنم میگم یک جای آرام باشه که ما کسی گپ نزنه. عملی ها همون است. نه باز اینا خب من خو عمل هم ندارم. عمل نیست چیز کلی دور دستی عمل نیست. این گپت صحیح. مگر ای که بعض کسا عمل داره باز سر از بسیار سخته. میگه فقط آرام باشه دور روتینا که نباشه هیچ مزه نمیکنه. بخیر باشی. وقت آمده بودی؟ چند بجه؟ ما 5 بجه آمده بودم. 5 بجه دیگه. چقدر من تو آورده بودی؟ آورده بودم لایق دیگ. بسیار کم مانده. ایده من تو با پیازیز گوشتیش من تو پیاز هم میپردم، کرم هم میپردم، کچالو هم میپردم، کوفته بسیار کم میپردم که مزه شب بکشه. والا نه مزه‌دار بود. صادقانه بگم مزه‌دار بود. اون یک رقم دیگه من تو از بیادر پوچک در داخلش هم چیز نه باز بیادر یک لاسپیکر هم میمونه بیادر. اینم برادر هنوز اینم داخلش چیزی نیست. نه مگم بود؟ نه بود کم بود؟ آدمای صادق بازم تو میگن. ها؟ اینی کار کاکا مرا خوشم میاد. 3 سال پیش که دیدمش
بعضی چیزها امی پیاز و گوشتیاش در کف دست ما آمد. من امور دیدم گفتم زیاد از ولی حالم خودش میگه که کم است به او اندازه که باید باشه نیست، اما باز پوره کردنش سخت است. 20 روپیه میدم با او که پوره نمیشه. خوراک 100 روپیه نیم ساعت باشه ما گوشت زیاد پردو. در غیر از اون نمیشه. خیر ببینی بسیار خوش شدم از دیدنت. فقط همه که جور هستی. اینو من که اگه والا که تگرفتم. قربان سرت. پیسه بتم که یادم نره. کدام نسوار اگر میکشی؟ والا نکشیدیم. چرا قمنم نشه دارم این نسوار؟ نشه میکنه تو گنگس گل میکنه. اینم گیچی را میکشه بس. همین گیچی را میکشه. حالا بگی خیلی ما پرت یک دان. بیا. ای در سر زبان پرتم یا در زیر زبان؟ در روی زمین. ها؟ در روی زمین. در روی زمین؟ آفرین. بیا یک بوسه خوب تکتا میگه. بسیار تشکر. این شوخی کردیم چیز نسار مسار ننداخته بود اما تو این پیام داشت، یعنی که از این استفاده نکنیم. از این استفاده نکنیم که چیز خوب نیست. گپ کاکای ما علمای مستفید سابقه خود گپایشان پیام داره. خدا کمت نکنه. خیر باش. معمیال بدون از او یک رقم است مورا که من انداختم بیخی دیگه. راه را پیدا نمیکنی. راه را پیدا نمیکنم. خدا کمت نکنه. من رفتم. با مان خدا. خداحافظ. اگر حال افطار کردین روزه و نمازتان قبول باشه. یک سر تغییرات هم آمده در چوک یا جاده میوان که تمام دستفروش‌ها و کراچی‌ها را از سمت چمن حضوری که میری به طرف چوک انتقال دادن سمت شمال چوک، گفته که به طرف پلخشتی رفته. این زیادتر کراچی‌ها و دستفروش‌ها در همین قسمت از رشاد در روشنی براتان تصویر گرفتم و او تعمیر نوام یک تغییر بسیار کلان است که باز من سمت نیو فروشام خواهد رفت. یعنی که نام خدا اگر کراچی کیک و بسکیت است یا دوغ است یا کیک است یا لبنیات است، یعنی هر کسی با یک امید میاد که یک چیز تا ناوقت شب دوغ بلندی یک دفعه دیگه هم صدا کنم دوغ بلندی یه چیز نمانده که تو بلند پرتو که صحیح از 3 منزل دوغ بلندی اینا دوغ کای ماسی بلندی گرم دار مرا که یک دفعه مام تو میتونم ایده بدم گفتم مام خمت یک دیگه نمیشه گپ نیست دیگه نمیشه نه خوب هستی؟ مالا شکر باز قراری است با جور هستی خیرتی بسیار شاهزاده و قلندری معلوم میشه جان همچنان جور هستی اینا ما کمی حال تبخوش هستی در طول روز هم بازم تو تبخوش هستی یا نه پیشانی ترش هست که روزه میگیری؟ ما همون کل ما یک چیز یک برابر یک برابر دمی 6 روز اما تو زیاد کلا خراب حساب خراب شده باشی سر کس کی بوده چی بوده سر چی کدا بوده سر یک نبود جنجال کردیم کی چیت نشد او یکی اندیوال ما بوده خب سر چی جنگ کردی نه نبود اینجا اومده بود یک نفر روزه را میخورد یک نفر روزه را میخورد میگه چرا روزه را میخوری که تو بان اینجا بخورم نه میگه چرا بخورم اینجا زدنک ما خیز دیگه سعی که تو خب اینجا تو مال آمد است نه ما مال من نیست خود نفر اومد بولانی میخورم با هم پیر بود آسام دستش میگم میخورم نمیتونم روزه گرفتم خب او رفیق تو او را نگفت نخو تو به خاطر از اینکه بولانی سودا نمیشه که تو جنگ کردی یا به خاطر از اینکه کاکا را بان روزه را بخوره کاکا را بان بخوره خود نمیتونه آسانش به گفزه نمیتونه بگی پیر بود دیگه نمیشه دیگه این گفت صحیح دیگه اینا میرفتی یک بغل کشی میگیری نه یک بغل کشی میکنیم که گفت نیست دیگه دایید یا دایید هر رقم جنگی باشی باید دایید آشتی باشی صحیح میگن اول دو غوگت میکنی نه گات نمیکنم خود دمین دو غوگت نکنی نه گات نمیکنم خود جور میکنم ولی یاوش جواب نیست یاوش تیراسای کنه تیراسای میگم در دو غوگت میکنی میگن نه نمیکنم خوب بگم چکر تو بیار اینجا برام ما دوغ جو تو ماس است خو ماس است حالا ماس خالی انداختی دوغ جو شده بگو بچه بگو نه ما صحیح گفتم نه میگم در دو غوگت میکنی میگن
همه میگی که اوقات میشه به خاطر از اینکه به اوقات نکنی جور نمیشه. جور نمیشه آفرین. یک سطل ماس یک سطل او میخوره. هنوزم روزه است. یک سطل ماس یک سطل او میخوره. چکک از باز او ایلا کده میره. او کس او کم میخوره. به خاطر که خود ایلا کده میره با در جریان کار میزنی میپردی. گپ صحیح زدن لیاقت نان نداره ماش صحیح بتم جیانه یک گروه ماسی. جدی؟ نه از ذره ماش کم کو میگن در دو اوقات میکنی میگه نه. نه ماش زیاف کنم کار کنم. خب برو سعی زیاف کن. و مقصد گپی است که عالم روزه گرفتن. نه در روزایشان تکلاس یا شاگردای از کلاس. بیادر از کلاس. حالا چند بیلر دوغ سودا کردی؟ یک دو کوزه. دو کوزه؟ بغلات پر شده نه؟ نه والا نه پر شده چیزی نه دیگه کم است. پر میشه بخیر. بسیار تشکر. میشه بخیر. میشه بخیر. میشه. نام خدا. سالهای قبل هم که ما گزارش تهیه کردیم در ماه مبارک رمضان با بعضی از خواهرای ما سر خوردیم که واقعا روزگار خوبی نداشتن. مردها خب به هر حالتش چه وقت چه ناوقت یک چیزی تر خشک به زندگی خود پیدا میکنن، اما خواهرای ما با ای که مجبور به این میشن با وصف مشکلاتی که دارن با نمون ناگزیر میشن که برای یک چاره‌پا به زندگی خود پیدا بکنن. خواهر ما خواستار از این شد که باید با ما مصاحبه بکنیم و من هم خواستم که امروز مصاحبه بکنیم و ای که از مشکلاتش بپرسیم و ای که چه کرده میتونیم برش اگر چیز از دست ما ساخته باشه کمکش بکنیم. خواهر قبل از همه باز ما ایره باز هم میگم هرچند که خواست خودت بوده برای مصاحبه باز ما میتونیم نشر بکنیم در تلویزیون مشکل نیست؟ نه نیست. تشکر. نام چی است خواهر؟ اسنا. از خانواده برای من بگو که تعداد فامیل چند نفر است و خانه تان کرایی است نیست؟ خانه ما کرایی است. 5 دانه خور داریم، 1 دانه بیادر 7 ساله دارم. پدرم فوت کردم، 1 مادرم است مریض سرطان داره. دیگه یک خودم کارگر هستم. امروز به نوی امی بولانی را 1000 روپیه جور کردم که بیارم سودا کنم، بلد نبودم، فقط 2 دانش خریدم دیگه کلش ماند. دیگه کارگر ندارم در خانه. 1 بیادر دارم 5 سالش قید برآمده و بندی است. اما کارگر ما بود فعلا و بندی شده و نیست. تنها نانآور خانم خودت است؟ بله خودم هستم. خب تنها در رمضان خواستی کار را شروع بکنی یا قبلا هم کار میکردی؟ نه قبلا هم کار میکردم. قبلا چی کار میکردی؟ قبلا دستمال میگفتم. خب حالا در رمضان بولانی؟ بله. امروز چند دانه بولانی آوردی؟ حساب نکرده بودی؟ نه. خب همین چند دانه بیایه؟ این چقدر؟ 200 دانه میایه. 200 دانه میایه؟ بله. خب 200 دانه درپگی است؟ بله. خب 200 دانهش 2000 میشه. خب حالا برای فعلا اینه میره ما اگه بتونیم همینجا سودا کنیم اگر کسی پیسه هم نداره باز میشه که بگیره بخوره. ما هستم. کسی هستیش که بخوره بولانی؟ اگر نمیخورین هم 1 دانه بگیرین. خیر صحیح. من اینجا هستم فقط امیر حسابش داشته باشیم. صحیح. اینیش پس کو خواهر؟ اینیش پس کو؟ اینا بگیو بچه پیشت. اینا بگیرین بگیر دیگه بگیر. حساب بگیری خواهر. خب گرفت. خب باشه ما یک ارتباطم انشالله میخوایم ارتباط باشه با خواهر ما که باز بتونیم دیگه چی کمکش کرده میتونیم. مادر من بیوه نیست دیگه شوهر کرده. اون شوهرش خرج خودش میته بس خلاص. خب یک شما ماندیم همین زندگی. بس خلاص وقت بیادرم بود ما رو در گردن گرفته بود که بندی شد دیگه هم خواهر بیادرم کلش به خودم مانده. خیر باشه خواهر تشویش نکو. زندگی از همین رقم میگذره. این ما برادرای هستیم در پولیت اینی وطندارا را ببین زندگی یک وقت خوب میباشه یک وقت خراب میباشه یک وقت خراب هیچ وقت نمیباشه. یک وقت مشکلات میه
تشویش هیچ نکنی، همه چیز بخیر جور میشه، ما کت دستیم. صحیح است؟ بسیار تشکر. این بولانی دیگه شب من نمیشه برای وطنداران میتونم خود ما میخورم. باز ان شاء الله یک ارتباط همراه خواهر می داشته باشیم، ببینیم چه کمکش کرده میتونیم. چیز اگر گپ داری خواهرم کامرا در خدمت است. زنده باش، سلامت باشین، دیگه چیزی به گفتن ندارم. بسیار تشکر. بخیر باش. بخیر باش. بسیار تشکر. قرار است ان شاء الله کلاگی خوب است. شکر فال خدا زنده باش حفیظ جان. بیشتر یک چیز گفتی تو بگو که باز من سر از یک گپ دارم. واقعا من میگم تو غریب پروار هستی، از خداوند میخوایم که تو رئیس جمهور ما باشی، که ملت افغانستان تو داغوشت بگیری، از ملت افغانستان پرسان میکنی، جوان میکنی. قربان سرت، قربان احساست. اینال اگه من رئیس جمهور باشم خود تنها به گپ خودت نمیشه. عالی کلگی دگاه چی میگه اینال کلاگی برنامه تو را میده، تو را خوش داره. البته دختره که 3 ساله ما تو را خوش داره، برنامه تو را صحیح میکنه. قربان سرت. یک آدم غریب پروار، اگر غریب دوست هستی تو، از خوش هستیم حفیظ جان. خدا یک دقیقه تو را اصلا کم نکنه. خداوند شما را کم نسازه که ما بدونید ما که کمره هیچ هستیم. زنده باشید. ارزشتون بفهمین. اینال ایره برای ما بگو که رمضان تا این میال چه رقم پیش شد. بله رمضان خوب، رمضان خوب گذشته، مگر یک مردم بیچاره موقت یک کار غریبی برشان نیست. بسیار یک زندگی بسیار سخت دشوار کار غریبی میکنه، یک لومانان دمیشار بالا برای خود پیدا میکنه. ما از حکومت خود همین خواهش داریم، در این ماه رمضان همین مردم کراچیوان، همین دست فروشا را باید بانن که آزاد کار کنن. بعد از رمضان و در سختی و هر مشکلات سری مردم میره قبول داره، مردم کار نمیکنن. همین 30 روز رمضانی مردم باید بانن که کار کنن. اینم یک ماه باید مراحت کنه که مردم یک زندگی نفس آرام بکشن. فعلا نفس آرام یکی کیجا نمیتونه میجا زدن پاکاری دولت هم ملامنده، شهر بند میشه، ازدحام زیاد از ناگزیری نظم میارن. بالا راه بندی از دولت هم در ملامت نه. خب مگم در دولت ما کوشش کنه که این مردم ما یک کمک از خودگذری باشه. ما طرفدارم میگم. تشکر زنده باش حفیظ جان. چه خدمت کدام رو دفتری میکنی. کلتون طرف سایتون بلند کنید جان. ماندانا باش. ما صاحب نکردی نه. ای نه خو سعی کت نه مامای تا سعی کت. خوره دلت ماندم. خداوند خوره کوی دلت او کنه. نام چیز؟ نام تمیم. تمیم جان. چی کردی حالی؟ این رنگ است به خاطر کراچی گرفتیم. گفتم دیگه. تو کار میکنی رنگ مال هستی؟ کراچی ران است. چی رنگ میکنه؟ خب کراچی رنگ میکنه. کراچی. پاک است چیز کجایش رنگ میکنه؟ البته شماره میزنه، شماره میزنه. تغییرات. آله کار چی میکنی؟ حالا کار امروز کار نکردیم، سمسه آمدیم پیش مام حفیظ ما یک کمک کنه قیما. خب لوکا کاکا هستی. خیلی دیگه کمی چیز نمونده باشه تو را خو میتونیم خرچی بدیم. صحیح؟ خیر باشی. چی شده اون بچه را اونمون جا آسانا. اون پالی زمین یک نفر است و اون پیش زمین برو. صحیح؟ خود دیگه نه خدا جی ما پیسه نیست کلش خلاص شد. خلاص دیگه. حالی نگفتی که دمی خانه تان کس زگام کار میکنه؟ نه ما یک قای خودم هستم، یک قای ما بیبیم. خانه گرایی. باز مادر که ما را ایلا کد رفت، قای پدرم جنگ کد خو. باز مادرم که ما را ایلا کد، قای پدرم جنگ کد رفت. و پدرم دیگه زن گرفت خو. دیگه زن گرفت. مادرت کجا رفت؟ مادر ما چون دیگه خانه پدر مادرش رفت دیگه ما نمیفهمم مقامت نه نیست. تو خورد بودی حتما. خورد بود. باز پدر دیگه خانم گرفت. باز خانم گرفت دیگه او خانمش دور است. دیگه ما هم قیب بیبیم دیگه در یک خانه زندگی میکنیم. حالا باز اولادار اینجا میمونه تا یک بیادر یک نفر است. 3 خوارا بودیم، یک بیادر خودم، باز 2 خوار ما مادرم برد، یک ما قد خوارم باز هستیم دیگه پیش. مادر اولی؟ ما پیش مادر اولیم نیستم. ما قیب بیبیم زندگی میشه. تو پیش بیبیت هستی، 2 تا را مادر اولیت برد؟ پیش مادر نوت خود دیگه کس نیست. یک خوار. یک خوارت هست. حالا گپی سی خپرس سوال به خاطر از این کردم که او هم که اونجا میره دیگه باز شما تنها میمونه. دیگه چی کنه؟ خدا مهربان است. بیشکت است. غصه نکنی؟ غصه نکنی؟ آفرین قهرمان از این کار که زحمت بکش. یک سوال کردیم که پدر سر ما قار نشه. نه چرا قرار؟ دلم جمع باشه. دل جمع باشه. ما اینو نشر کنیم نکنیم. نشر کنه اجازه است. اینه پیش از این بچه برو بازی خرچی آمده. تشکر. مرا دسته. دل جمع. اگر نداد ما هستم. خب. بخیر.
ماندن باشی. ها نمیکنم. سلام علیکم. جور هستین؟ بخیر هستین؟ شبتون بخیر. بخیر باشی. جور هستی؟ اینا ما 13 روپیه میاریم. اینا 15 روپیه کسی نمیخره. ما روز یک 50 روپیه پیدا نمیکنیم. همین جا دیدیم یک طرفش پلیس میآید. قطع چیز بگیرش میزنه در تایر چیز. حالی از کجا میاری؟ اینا از نانبایی ها میخریم میاریم. دانه چند؟ دانه 13 روپیه. 13 روپیه. چند مفروشی؟ ما یا 14 میپروشیم، پس 13 میپروشیم. من پیسه خودشه. 14 و 13. اما با 13 خریدی 14 مفروشی بازم نمیخره. نمیش. کسی نمیخره. آورده بودی؟ امر کسی نمیخره. والله قدر اگر نمیخره خو اینجا 500 دانه کراچی. کلش هم تو راست در وادر دیوانه. نه کدک همی کلگی خمیر رقم نخواد باشه. مرا دل من انداز، مرا جگر خون نساز. حالا اگه این کار نمیشه خیال ناقشیشتن ده اینجا. ما چی میگم؟ صحیح میگم نمیگم؟ صحیح میگم. کاکام صحیح میگم. های از پوریاب میایم اینجا کار میکنیم. خب مسافر هستی؟ مسافر هستی خی برو صحیح میگه به تو قبول میکنیم به خاطر اینکه مسافر هستی. ما پارسال اینجا مصاحبه کردم نفر گفت من این بلند منزل و موتر و یاد گفت از همین پیسه نان پیدا کردم یاد هست نه؟ ما خوردن نان ما پیدا نمیکنیم. حالا این کار نمیشه صبح کار دیگه کن. کار دیگه نیست. چاک بیاین یا 1000 نفر خواهد. حالی چی میشه چطور کنیم؟ ما غیر از امارت اسلامی میخوایم که با ما یک کمک کنه. کمک چی رقم کنه؟ کمک از طرف پامل یک آرد گفته، یک روغن گفته، یک بوره گفته، یک در افغانستان چند میلیون نفوس است کاکای؟ ما چی میفهمیم نفوس؟ نه خب اگه نفوس همی تا 30 میلیون خو میاد نه در رادیو شده باشید در تلویزیون. شاید. حالی 30 میلیون چه رقم کمک کنه؟ ما ایران ماندیم. ما هم دمی ایران ماندیم. اینمی ایران تو همی ایران ما هم رفتم به خدا بسپاره. خدا صحیح است. خوش باشی. شبتون بخیر باشی. اینجا بسیار گپا دارم. اما اینمی شاهزاده را گپایش داشته باشیم باز بعد از اون. جان خوب هستی بیادر بخیر هستی جان جور هستی صحتمند هستی اینی بیادر داری؟ این بیادر که از دوستم هستم. خب قراریست ان شاء الله. قربانت سلامت باشی بخیر باشی. دیگه چی حال داری حفیظ جان؟ بخیر میگذره. قربانت بخیر باشی شما روزه بخیر میگذره. سلامت باشی دیگه ما یک شیرک تقدیم خودت داشتم دیگه. بس همه خدا کنه که مردم خوشش بیاد. من خوشم میگه ام مسجد و ام قبله و ام کعبه با آن است. دقت بکنی نور خدا در دل خانه است. در مسجد و در کعبه به دنبال چی هستی؟ اول تو ببین قلب کسی را نشکستی. اینگونه چرا در پای اثبات خداییم؟ همسایه ما گشنه و ما سیر بخوابیم. در خلقت ما راز و امای خدا چیست؟ انسان خودش آینه یک کعبه مگر نیست. تمام دیگه فیزم دیگه سلامت باشی چیزی هم خدمت طرف ما باشه. خیر نصیب. خب بازار میوه فروشا یکم پشت سر بر کلتان بیاین او طرف سعی کنین یک بای کنین طرف کامرا. یا کسایی هستن که یا چیزی را جمع میکنن سودا میکنن یا منتظر کمک هستن یا خلاصه یک کار میکنن یک چیز میکنن که یک چهارپا پیدا کنن. اگر من اینجا کتازیا گپ بزنم قصه کنم مطمئناً که کل ما ناراحت بودیم هستیم و در آینده به خاطر همین ناراحت میباشیم. اما من یک خواهش دارم ازتان از تو ای که هر جای مرا در کراچی اون طرف بزنین نیسو بزنین کلتان برین پیش از اونو بچه من میگم خرچی هم بتیتان صحیح است و از ما و شما خداحافظ صحیح است برین دیگه خداحافظ سلام علیکم ماندن باشی بیادر قراریست ان شاء الله همونجا باشن همونجا برین قراریست ان شاء الله بخیر است بخیر رمضان بخیر باشید چی میبینیم در تلویزیون میبینیم که بسیار خوش میشیم فامیل نه از دیدن خوش میشیم ما چی خدمت باشه کار خدمت نیست بخیر باشید بخیر باشید
چطور هستی؟ خط گلم که برد تو نمیری از چاوک. قرار است انشالله. بچه های منطقه تان بسیار شوق شده. بسیار شد هستم، بیادب هستم. چیزی نمیگی؟ والا میگم شما. نام تام یادم رفت. عبدالکریم است. کریم جان گل. کریم جان. بیادر ما تو این سال دیگه سال میبینیم. بله اولی را بگو که از پارسال به این طرف اول پیسه لالا را بگی سودای شبته. نزن نقص میکنه. ها؟ نسخه بیاز میکنه. آره بجای از امو یک داد جوس بخور. خیر داینده. میگم یک چیزی گرفت گفتم نه امو را نه اندازدان نقص میکنه. گفت کلش نقص میکنه. گفتم یک تا جوس بخور گفت داینده. ماهی را هر وقت غذا بگیری تازه است با او آینده نیست. آه فعلا نشد. کریم جان بیادر از پارسال تا به امسال چی کردی؟ کراچی خامو کراچی است. بله چی کردی با زندگی گال؟ با زندگی چیزه حفیظ جان نمی پگاو بیگاره که میچلونه نمی عام مگه شکر میکشیم چی کنه دیگه چیزی نمیاد فقط ابی اترش خوب باز نمیشه دیگه چی کنیم دیگه یا قناعت کردی؟ قناعت غیر حاصل است یعنی اگر نمیشم باید قبول کنی؟ شکر خداست میشه الله غفور رحیم است برو شکر بخیر داره یک تعداد کسا هم کارشان میشه و هم هر رقم مینالن شکر خدا میکنه اونها را میگم که چرا هم تو میکنی؟ خب ناشکری میکنن دیگه اونم کارشان خراب است بیشک در چوک چه تغییر آمده؟ در چوک دیگه این کراچی ها فعلا نیست میکشن دستگان بیره بار زیاد است مردم کراچی ها را سبکش کرده از را میوه و فریمان است تصویرایش داشته باشد برای ببینید کل چیز است میوه هم رقم میوه اما باز پایزش که نباشه تو میشه دیگه تیر طبیعی تیر شی میگه چیز چرا رقم میگه صبرش بسیار اونطور یک چیزی بود من نفهم هدف تموز که بگویمش یا نه سر زنده باشه کلاه بسیار است سر زنده امو رو گفتی امو بود نه ابو بود امو رو میخواست بگویم بله بابا ابو رو میگفت با کریم خزم مسابقات دوران سر زنده باشه کلاه بسیار است یعنی اگه حالا میوه را نخوردیم باز داینده خاطر داینده میخوره پیسش پیدا شد میخوره امیال صدقه سر تگه میخوره حالا این صدقه سر ماشه و قربان صدقه سر 4 تا وطندار دیگه خو کی میتونیم که بکنیم باز به یک نفر خو چارش میشه این قربان محبت تو ولی یک تعداد را که خریدن نمیتونه که ما سر مشکل است افطار کردی؟ چی آورده بودن؟ برانی کدو برانی کدو؟ کاش که وقت میرسید میرسید خوب میمیده جان از دیگه یا شب میذاره حرکت ما افطار برو یک شب واده است 1000 دفعه گفتم با میده قبوزی خوب فایده هم نه چطور خوشحال شدم تا به سال اگه زنده بودیم خیر بشی خوشحال باشی با من خدا از کل چیزی که به گفتنی داره بگوی که پاستا با سال دیگه نخواد ببینیم ان شاء الله باشی با ما کافیز قربان سرفراز باشی با شما یک جای با شما یک جای اونجا هم نوشته است میوان باد لوهای نو کشاورزی کابل نصب کرده در 4 طرف جاده‌ای که وصل شده به چوک و طرف هم ناحیه اول و منطقه سرک شوربازان بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ویژه افطار در وطن ما البته از روز ششم ماه مبارک رمضان اگر کسی گرفتم امروز تیر شد گذشت اگر کسی نگرفتم روزه گذشت اگر کسی عبادت هم کرد گذشت اگر عبادت هم نکرد گذشت خب مهمی است که نهایت از این روزهای با ارزش استفاده بکنیم به خاطر از اینکه آیا تا فرصت دیگه هست یا نیست چند تا گپ بود چاوک یا جاده یا سپاهی گمنام خیلی تغییر کرده شاید برای شما از روشنی هم تصویر داشت شما دیدین که تغییرات زیاد آمده یک تعداد دستفروش‌ها را انتقال دادن از اینجا به چمن حضوری و یک تعداد به خاطر رمضان هستن خب خانه شهروری کابل آباد که از خودگذری میکنن در این ماه که به خاطر یک لقمه خوش که هر کسی روزه بدان از صبح تا شب به خاطر یک چهارپا حلال می و ای که به زندگی خود یک چهارپا اما
با آن هم بد نبود کاروبار مردم ما هم، ولی بعضی چیزهایی که در گزارش اتفاق مفته یا سر راه ما میه باز خیلی ناراحت کننده می باشه. اما برای یک لحظه اصلا گپ زدن فراموش ما میشه، یاد ما میره که چگونه باید گپ بزنیم، چگونه سوال پرسان بکنیم، چگونه مصاحبه بکنیم. ولی با این همه موضوعات سپریشت رفت، یک روز دیگه تمام شد. کوشش بکنیم که روزها را از دست ندیم. ما هم خداحافظی میکنم، شب هم تیره تر شده، باید بریم به طرف خانه و کاشانه. از اینکه گزارش شب گذشته را دیدین من قلبا تشکر میکنم. من تمام کامنت های شما را خواندم. اگر از بعض قسمت های گزارش خوش شما نمیاد کوشش میکنیم که دیگه هم گزارش ها را نداشته باشیم. بازم حمایت های شما را خواهان هستم. کمی و کاستی را و بزرگواریتان ببخشید. روز و نمازتان قبول. خداحافظ.